دوستای خوبم سلام. امروز میخوام براتون بورانی اسفناج درست کنم. با من همراه باشید. مواد لازم: ماست، اسفناج، سیر و مقداری نمک. اول از همه اسفناج ها رو با نصف لیوان آب میذاریم تا بپزه. بعد از اینکه اسفناج پخت، اون رو با گوشتکوب له میکنیم. سیر خام رو رنده میکنیم یا خرد میکنیم و به بقیه اسفناج ها اضافه میکنیم و حالا همش میزنیم. حالا مقداری نمک به اسفناج ها اضافه کنید. حالا هر مدل ماستی رو که دوست دارید به اسفناج ها اضافه کنید. من از ماست پرچرب خامه‌ای استفاده کردم. خوب با هم همش بزنید تا مخلوط بشه. بورانی اسفناج شما آماده است. بفرمایید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله پیجم رو فعال کنید.